خدایا شکرت برای بیداری امروز، یک فرصت دیگه برای رشد، عشق و حرکت. سپاس برای نور خورشیدی که روی پوستم میتابه و به من یادآوری میکنه زنده‌ام. شکر برای قلبی که هنوز میتپه حتی وسط همه فراز و نشیب ها. قدردان دردی هستم که مسیرم رو تغییر داد، نه متوقفم کرد. شکر برای لحظه هایی که در ظاهر عادی‌اند ولی درونشون معجزه است. سپاس برای آدم هایی که با حضور یا نبودنشون درس های بزرگی به هم دادن. قدردان الهام های هستم که از جایی ورای ذهن به سراغم میان. شکر برای صبری که در خودم کشف کردم، حتی وقتی فکر می کردم ندارمش. سپاس برای ذهنی که با وجود شلوغی ها هنوز هم میتونه سکوت رو انتخاب کنه. قدردان خودم هستم که با همه زخم ها هنوز امید رو انتخاب میکنم. سپاس برای مسیرهایی که حتی وقتی تاریکن در نهایت منو به نور میرسونن. شکر برای قلبم که هنوز به عشق باور داره حتی بعد از تجربه تلخی ها. قدردان هر نفسی هستم که فرصت دوباره‌ای برای زندگی بهم میده. سپاس برای زخم هایی که تبدیل شدن به نقشه های رشد و آگاهیم. شکر برای مکس هایی که یادم میندازن لازم نیست همیشه بدوم. قدردان صدای درونم هستم که حتی توی شلوغ ترین روزها هم با همه. شکر برای لحظه هایی که خودم رو میبخشم حتی وقتی سخت ترین منتقدمم. سپاس برای نوری که از دل دعا، مراقبه یا حتی عشق هام عبور میکنه. شکر برای درکی که از تکرار دردها بالاخره به آگاهی تبدیل شد. قدردان خودم هستم که هنوز بلدم عاشقانه ادامه بدم حتی وقتی نمیدونم فردا چی میشه. شکر برای تفکرم که حتی در پیچیدگی ها راهی برای ساده سازی میابه. قدردان نگاهی هستم که با جزئی نگری زیبایی های پنهان رو آشکار میکنه. ممنونم از قلبم که بعد از هر طوفان فکری دوباره به دنبال آرامش و ثبات میگرده. شکر برای انرژی امروز که مرا به حضور در لحظه دعوت میکنه، نه به فرار از اون. سپاس برای سلامت بدنم، معبدی که در برابر فشارهای روزگار پابرجا مانده است. قدردان آگاهی هم هستم که مرا از جزئیات بی اهمیت جدا می کند و به تمرکز بر ماهیت می رساند. ممنونم از نظم کوچکی که با هر نفس به کل زندگی ترتیبی تازه می بخشد. شکر برای توانایی هایم در پذیرش نقص ها و تلاش برای ارتقاء روزانه، حتی اگر گام ها کوچک باشند. شکر برای تعادلی که امروز در قلبم جاری است و باور دارم این زمین و زمان زیبا می شود. سپاس برای لحظاتی که گفتگوی درون و بیرونیم را برای من شفافتر می کنند.